لطف داشتن که فرمودن و شما نقل کنید، ولی من طلبه موفقی بودم، از طلبگی من ناراضی نبودم. خیلی هم در حوزه هم که گفتیم منبرم که هر جا میرفتم خوب بود، درس میدادم، حوزه درس داشتم، ولی منظومه درس میدادم، رسائل درس میدادم، شاگردم هم حالا بعضیشون اکابرن اسم نبرم، حالا الان بعضی از امام جمعه های کشور شاگرد ما بودن که امام جمعه معتبر کشور، مثلا آقای نور مفیدی در گرگان شاگرد من بود، یکیشون حالا میگم، و حالا خیلی حالا بخوام خیلی در حال طلبه نسبتا موفقی بودم. مرحوم علامه طباطبایی. حالا اینجا میتونی بپرسی که پس تو چرا از آخوندی و از طلبگی در آمدی؟ خب همونطور که قبلا عرض کردم خدمتتون، ارتزاق طلبگی، حالا یا من بر رفتن یه شهریه که از حوزه میگیره که شهریه سهم امام علیه السلامه، سهم امامه دیگه. خب منبرم که بول منبره، من درآمدی هم من نداشتم. خب پدرم هم در حد خیلی که نمیتونست کمک کنه. مختصر من دیدم که به سنی رسیدم که باید ازدواج کنم، زن و زندگی داشته باشم و این دیگه نه اینا کافیه نه این شهریه. و بعدم دیدم میل ندارم که از سهم امام ارتزاق کنم. آخه حالا تا این مدت ارتزاق کردیم از سهم مبارک امام علیه السلام، ولی تا آخر عمرش که دیدم حالا بعضی هم بکنم نداره میکنم، ولی من دیدم میل ندارم تا آخر عمرم از سهم امام ارتزاق کنم. فکر بود دیگه، حالا یا غلط یا درست فکرم میشد. رفتیم دانشگاه و امتحان دادیم و یه لیسانسی گرفتم، بلافاصله استخدام فرهنگ شدیم، آموزش پرورش تو تهران دبیرستان. یه حقوق گیرمون اومد دیگه، حالا خوبه دیگه، حالا حقوق داریم و برای خودمون حقوق داریم. فوق لیسانس هم خوندم و دکترام هم گرفتم. بلافاصله دکترام گرفتم، دانشگاه مشهد اعلام کرد که استاد میخواد از فوق لیسانس تا دکتری در کنکور. در اون کنکور شرکت کردیم، اونجا اول شدیم. دانشگاه مشهد ما رو به عنوان استادی دعوت کرد، رفتیم استاد دانشگاه شدیم. خب پول بیشتر رو دیگه زندگیمون دیگه از سهم امام نجات پیدا کردیم دیگه. سالها استاد دانشگاه در مشهد بودیم تا اوایل انقلاب، سال اول انقلاب دیگه من از مشهد گفتیم حال بیام تهران، تقاضا کردیم از دانشگاه تهران که منتقل بشیم به دانشگاه تهران. بلافاصله رئیس دانشکده تهران موافقت کرد، دکتر مجتبی بود خدا رحمتش کنه. ما دیگه از مشهد منتقل شدیم به دانشگاه تهران و تا چند سال پیش که بازنشسته شدم استاد دانشگاه تهران، دانشکده ادبیات بودم، فلسفه درس میدادم. این خلاصش.